الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود فراوان خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم. امروز هم با برنامه دیگری از برنامه‌های سلسله برنامه خطاهای رایجی که در عبادات و معاملات رخ می‌دهد. امروز در مورد معاملات صحبت می‌کنیم. خطاهای رایجی که در معاملات هست، معاملات تجاری که بین مردم رخ میده، داد و ستدهایی که هست، خرید و فروشایی که می‌کنن مردم، چه خطاهایی در اونجاها رخ میده و مردم شاید اون رو نادیده میگیرن، شاید اون رو مهم نمیدانند و شاید هم واقعاً حکم شرعی اون رو آگاه نیستند و یا اثر جهالت این اخطا و خطاهای رایج رخ میدهد یا اینکه نه اثر نادانی هست بلکه اثر اهمال و تکاسل و اهتمام نورزیدن هست. یکی از خطاهای بسیار رایجی که وجود داره و خیلی منتشر هست و خیلی دارن اون رو نادیده میگیرند و خیلی بی‌توجه به آن هستند، این هست که غش کردن در بازار هست، گرچه اون شاید اسمشو غش نمیذارن. شما وارد بازار میشی، خیلی انواع و اشکال و اقسام داره این غش کردن ها متاسفانه و پیامبر فرمود من غشنا فلیس منا. یکی از قضایی که خیلی ساده، مثال ساده ای رو عرض کنم، شما میری میخوای یک صندوق میوه بخری، میبینی ردیف بارا رو که گذاشتن درجه یک و چیزای خیلی خوب رو گذاشتن، اما پایین تر میبینی ریز و خراب و به درد نخور و یا در درجه کمتری از کیفیت هست نسبت به ردیف اول بالایی که شما میبینید. این عین غشی است که پیامبر اکرم علیه السلام وارد بازار شدن در مدینه، دیدن کسی داره خرما میفروشه و پیامبر دست کردن داخل خرما، دیدن پایین خیسه، آب هست. گفت که این چیه؟ به اون فروشنده گفت که این چیه داری انجام میدی؟ گفت که یا رسول الله این بارون زده، بارون باعث شده که اون پایین خیس بشه، آب بارون ریخته روش و اینجوری شده. گفت که خب چرا اونی که خیسه رو بالا ننداختی اگه اینجوریه؟ چرا اونی که بارون زده و آب روش هست رو نکردی که مردم ببینند و اومدی با یک مقدار دیگه خرمای خشک روی اون رو پوشوندی کسی این رو نفهمه؟ بعد پیامبر فرمود من غشنا فلیس منا. هر کسی که غش کنه و کلاه سر مردم بذاره از جمله ما نیست، از امت ما نیست، یعنی یا هر معنی دیگری رو میتونی ازش بگیری، یا اخلاقش با اخلاق اسلام جور نیست، یا خلاف شرع انجام میده، یا خلاف دین انجام میده. معنیش این هست که این کار خلافی است و شرعاً حرام هست. و اما مثال های دیگه ای که وجود داره، امروز شما خیلی مسائل رو میبینی یک کالایی رو گذاشتن همون اسم، همون رنگ، همون شهرت، همه چی رو داره، فقط یک مواد مثلا شوینده اومده با قیمت ارزونتر اینو وارد بازار کرده و وقتی که کسی ابتداعا نگاه میکنه خیلی راحت فریب میکنه، عجیب این که قیمت این کالا اینگونه هست در حالی که اصلا قیمت اساسی اون گرونتره. چرا الان ارزونتره؟ ترکیزش رو کمتر کردن، غلظتش رو پایین آوردن و این رو به نرخ کمتری میفروشن و مردم هم فکر میکنن همون کالای قبلی رو خریدن، تا این رو میبرن خونه و آزمایش میکنن، تست میکنن، نه اون کیفیت رو نداره. خب چرا اینگونه این کارو میکنی؟ خیلی واضح و روشن و براق بنویس که اینگونه است، نه اینکه با خط ریزی بنویسی که بیشتر مردم هم فقط شکلش رو میخونن، نمیان این نوشته ریز رو بخونند. اگه هدف تمویح و هدف پنهان کردن عیب‌های کارتون نیست، چرا این کار رو انجام میدید؟ یا یکی دیگه از شکل‌های غش بحث این هست که وارد کردن جنس‌هایی که دوبلیکیت هستن به اسم اصلی وارد کردن، یا اسم مارک‌های معروف رو آوردن و روی جنس‌های تقلبی گذاشتن و تحویل مردم دادن. این هم نوع دیگری از غش هست. یا بعضی از دستگاه‌ها رو مستعمل کهنش هست، رفتن دوباره این رو تمیز کردن، کاورش رو عوض کردن، یه شکل ظاهریش رو عوض کردن، آوردن وارد بازار میکنن. این هم باز عین مصداق دیگری از مصادیق غل و غش کردن و
فریب دادن مردم هست. یکی از موارد خیلی مهم اینه که یا در مورد ضمانت ها، در مورد گارانتی هایی که میدن، در مورد مسائل خیلی زیادی که بخش هایی از اون اتفاقی که بین شما میفته رو پنهان میکنن. اگر هر چیزی رو از قراردادها پنهان کردی یا به شکلی نوشتی که واگذار کردی خودش بخونه، خب آیا همه خریدارهای شما سواد خوندن و نوشتن دارن؟ آیا همه مشتری های شما میدونن اصلا اون اصطلاحاتی که شما به کار بردی رو حالی هستن چیه؟ مسلما وقتی که داری با کسی معامله میکنی باید اون طرف مقابل در تمام اصطلاحاتی که به کار میبری باید بدون چی میگی، یا باید خودت براش شرح بدی معنی این که این واژه رو به کار میبرم چیه، معنی این که این اصطلاحی که در روی این کارتون، این پاکت، این نشانی و معلومات اومده چه چیزی رو به شما میرسونه. حالا بگذاریم از این که این گونه مسائل در مورد بعضی کالاها، اگه برگردید به کالاهایی که مصرف آدمی داره، یعنی جزو خوراکی یا دارو یا از این دست هست و اون وقت چگونه فراورده شده، چگونه به وجود اومده، چگونه تولید شده، این همه اینها رو از طرف پنهان میکنید و گاهن هم روش نوشته میشه، روی کاغذی میزنن مینویسن که این ارگانیک هست و هیچ نوع موادی بهش اضافه نشده و اصلی هست و فلان هست. این هم باز مصداق همون غشه. باید عیناً اون چیزی که مردم میدونن، فهم مردم از مسئله این که شما دارید میگید ارگانیکه، واقعا آیا این گونه هست؟ آیا هیچ مواد دیگری بهش اضافه نشده؟ یا این که نه شما هدف دیگری دارید، اگر اومدن ازتون پرسیدن که این که ارگانیک نیست، شما بیای توضیح بدی که بله به این دلیل به اون دلیل و مقصود من از ارگانیک اینه، مقصود حالا مردم دیگه چی هست، هر چی هست باشه. این که غش واضحه. هر نوع اغتشاشی، هر نوع کلاهگذاری سر مردم و فریب دادن مردم برای رسیدن به ربح یک خطای نابخشودنی است و طبق حدیث پیامبر علیه السلام غش نامیده میشه. یعنی تو فریب میدی دیگران رو، کلاه سرشون میذاری. و از این دست قضایا خیلی مسائل دیگری که وجود داره، میان حرفایی رو با شما میزنن در اون جلسه ای که شما هستید، تشویق و ترغیبتون میکنن به این که وارد معامله‌ای بشی، ولی وقتی که میای پای کار میبینی اونی نیست که شما میخواید یا فریبتون میدن. خیلی از تنها این نیست که یک کالایی باشه. شما اگر دقت کرده باشید حتی خدماتی هم که ارائه میشه، خدماتی که ارائه میشه به مردم هم همین گونه هست. میاد به شما خدماتی رو ارائه میده که من این کارها رو برات میکنم، ولی وقتی که میای پای اصل قرارداد یه چیزی دیگری رو تحویلت میده و یک کار دیگری رو بهت میگه. و یا نوع تشویق کردن مردم به مصرف زیادی. از این جمله خطاهای رایج این هست، یعنی اینکه مردم رو تشویق کنی که ببین که بیشتر مصرف کنه، یه جوری بهش برسونی که گویا اینکه این کالا رو شما اگه مصرف کنی این میشید و اون میشید و خلاصه صحت و سلامتیتون خیلی بهتر خواهد شد و یه جوری تشویقش میکنند که به دنبال مصرف بیشتر بشه و فکر کنه واقعا نیاز داره به این کالا و فکر کنه واقعا مفید هست براش، ولی در عمل هیچ کاری. یا اینکه کاری میکنه که شما رو در شرایط بدی قرار بده، یک به شیوهی وانمود کنه که شما در وضعیت بسیار خطرناک و بدی هستید و این گونه هست. من یک مثالی رو عرض میکنم. یکی از دوستان میگفت که یک مؤسسه آموزشی اومد گفت که من کاری میکنم که مستوای درسی و علمی بچه ها خیلی بهتر بشه از اینی که هست. ابتداء ما تقییم میکنیم، میایم یک امتحان ازشون میگیریم یا تست ازشون میگیریم که ببینیم مستوای علمی بچه های شما چگونه است. بعد از اون هست بهتون میگیم که چی هست. و میگه وقتی که اومد یک کاری کرد، من فکر کردم بچه هم دیگه دارن نابود میشن، از لحاظ علمی بدترین شرایط رو دارن. بعد دیگه حالت احساسی و عاطفی، این پسرت این گونه هست، این نور چشم تو هست، این دختر تو این گونه هست، این نور چشم تو هست، این چرا باید این گونه باشه، و شروع کرد به تشویق کردن به این که واقعا بچه های من هم از جهتی این احساس گناه رو بهم داد که من بد کردم نسبت به بچه هام، و از طرف دیگه این احساس بد رو به من داد که
بچه های من مستواشون خیلی خیلی پایینه و خیلی بده و وارد یک قرارداد شدم باشون که بله این قرارداد مبلغ خیلی زیادی هم بود، چندین میلیون، حالا به پول رایج یکی از این کشورها چندین میلیون تومان گفت که من هزینه کردم برای اینکه کیف از لحاظ درسی مستوای بچه هم خیلی بهتر بشه، از لحاظ منم دیگه احساس این راحتی کنم، از لحاظ وجدان عذاب وجدان نداشته باشم. قرارداد بسته شد، پول پرداخت کردم و وقتی که اومدیم سر دیدیم نه هیچ، فقط حرف بود و می اومدن هر چند مدت یه باری یه کارایی میکردن، ولی اون شعارهایی که دادن، اون تعریف و تمجیدهایی که از خودشون کردن، ما این کار میکنیم اون کار میکنیم، تأثیری شاید میتونم بگم که به هیچ وجه نداشت. اینها میخوام بگم که این شیوه مردم رو در یه شرایط قرار دادن که وادار بشه به اینکه مصرف کنه، وادار بشه به اینکه خرید کنه، وادار بشه به اینکه مصرف اضافی کنه. شرعاً یک نوع فریب هست و حرام هست و نباید این گونه باشه، بلکه باید مردم نیاز حقی خودشون باشه. مجمل تبلیغات تجاری که صورت میگیره، مجمل تبلیغاتی که مبالغه درش میشه، عکسایی که گذاشته میشه، فیلم هایی که تهیه میشه یا فیلم های رکلام هایی که تبلیغاتی هستند و اون چیزی که نشان مردم داده میشه دقیقاً خلاف اون هست، خلاف خیلی از موادی که تولید شده، مخصوصا موادی که برای زیبایی اندام قرار داره، برای زیبایی صورت و پوست و مو از این قضایای قرار داره. عکس‌های روی این میذارن که طرف فکر میکنه اگر این مواد رو مصرف کنه قیافش شبیه اون خواهد شد، یا به اون زیبایی که روی این عکس یا روی این تبلیغات تجاری قرار داده قیافه ایشون هم همین خواهد بود، در حالی که اون شخص خدادادی این جمال رو داره، به اضافه اون کارهای بسیار زیادی روش صورت گرفته تا به اون شکل در اومده. الان ایشون میخواد، فکر میکنه، چنین توهمی رو به مردم میدن که فکر میکنه نیاز اون واقعا با این برطرف میشه و اون زیبایی و اون جمال رو به دست میاره. اینها یعنی در واقع فروختن وهم و خیال هست، توهم دادن به مردم که این مواد رو باید مصرف کنند. یکی از گناهان بزرگیه که مردم رو در شرح و در حرص بیشتر مصرف کردن، در حرص بیشتر رسیدن به این قضایا. این هم از خطاهای بسیار بسیار رایج است که شما در کوچه و خیابون و همه سایت ها و در اینترنت و در تلویزیون و در تمام مواقع تواصل اجتماعی شما این نمونه ها رو میبینید و مردم رو تشویق میکنن به اینکه بیشتر بخرید، بیشتر مصرف کنید تا به این قضایه برسید. من نمیگم اینکه انسان اگر بخواد به زیبایی پوستش برسه، به جمال ظاهریش برسه بده، ولی اینکه توهمی به شما بدن که شما حتما از این حالتی که وجود دارید تبدیل میشه به این جمالی که این شخص داره، قطعا این گونه نیست و قطعا این وهمه و خیال به شما میدن. اما اگر یک توصیف دقیق و درستی به شما بدن که شما از این وضعیت که هستی تبدیل میشه به این، واقعا این درسته. اما اینکه یک وهمی رو بهتون بدن، در فکر کنه طرف در یک بار این میشه، وقتی که وارد مصرف و این قضایه میشه میبینه نه یک بار، نه دو بار، نه 10 بار، نه 20 بار، باید مدت طولانی این قضایه رو مصرف کنه. اونم نتیجه ای که روی اون تبلیغاتی که دیده قطعا به دست نمیاره، نتیجه بسیار کمتری از اون رو عایدش خواهد شد. استهلاک و در واقع حرص در استهلاک، در عربی میگه شرح. شرح یعنی خیلی حریص، مثل یک گرگ گرسنه چگونه هجوم میکنه به یک گله گوسفند و چندین گوسفند رو میداره، در این که در حالی که شاید اون لحظه فقط نیاز به یه دونشون داره. بنی آدم رو به سوی میبرند که اینقدر مثل اون گرگ گرسنه هجوم میبره به مصرف کردن. وقتی که میخواد مصرف کنه از همه نوع میخره، از همه نوع استهلاک میکنه، در حالی که خیراتی که خداوند به بشر داده و حتی تعالیم انبیا همه این بوده که به اندازه نیازتون مصرف کنید و به دنبال توهم خیال نباشید. و این یکی از قضایای بسیار بد هست که در واقع کلاه سر مردم گذاشتن و توهم و خیال فروختن به دیگرانه. مخصوصا بعضی چیزهایی که مردم جزو هم از جهتی نیاز هست
ولی از جهت دیگری هم جز شهوت ها هست. مسائل جنسی که مطرح میشه، اینکه تقویت کردن جنسی به شکل خیالی که دارن به مردم میدن، یا توهم خیال رو به مردم فروختن، یا حتی از نادانی مردم سوء استفاده کردن و فروختن چیزهایی که واقعا بی تأثیر در زندگی اونها، واقعا تأثیری نداره. مثل بعضی از افرادی که میان توی طول اعضای تناسلی برای مردا، وقتی که هیچ تأثیری نداره، وقتی که هیچ فایده‌ای نداره، وقتی که تمام پزشکان میگن به درد هیچی هم نمیخوره، الا در مواردی که اونهایی که خیلی واقعا مشکل دارن اونها جدا هستن، ولی به شکل وسعت و وسیعی داره تبلیغات این میشه و چیزهایی رو به مردم میفروشن که نه به درد میخوره، نه تأثیر داره، نه فایده هم به حال اونها داره، بلکه فقط هدف اصلی اینه که اونها رو تبدیل کنن به یک مصرف کننده، چون میبینن بعضیا میخوان ناتوانی خودشون رو به وسیله این قضایا جبران کنند. اینها فروختن وهم هست، فروختن وهم و خیال و مردم رو در یک حالتی قرار دادن که رو بیارن به اینکه مصرف کننده باشن و چیزهایی رو مصرف کنن که واقعا به دردشون نمیخوره و این در واقع یکی از گناهان نابخشودنی و کلاه سر مردم گذاشتن و استفاده کردن از نادانی دیگران هست. و کسی که بخواد از جهالت دیگران سوء استفاده کنه شرعاً ممنوعه. به خاطر همین یکی از قضایایی که ممنوع شد در شرع این بود که تلقی رکبان بود. تلقی رکبان چیه؟ تلقی رکبان اینه که فروشنده رو می اومدن در این حالتی نگه می داشتن، نمیذاشتن وارد شهر یا روستاشون بشه، می اومدن به استقبالش که نفهمن قیمت داخل شهر چنده و فروشندم که کالا رو مسافت طولانی آورده بود، اونا میگفتن که ما همه رو ازت میخریم و اینگونه اونم بدون اینکه اطلاعی از بازار داشته باشه جنسش رو به ارزونتر از قیمت حقیقی میفروخت. یعنی از جهالت و نادانی اون استفاده میکردن. پیامبر این رو منع کرد. در نتیجه هر نوع جهالتی، هر نوع سوء استفاده از ناآگاهی و جهل دیگران شرعاً حرامه. بله باید همه آگاه باشن، ولی در این حال یک چیز تعمدی وجود داره که مردم رو تعمداً در اون قرار میدهند. به انتهای برنامه امروز رسیدیم. تا برنامه دیگر همه شما را به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.